شاهرخ در یکی از اعلامیه‌هاش برخورد میکنه به کسانی که تو جنبش کارگری میگن آهسته برید. اونجا مطرح میکنه این سیاست درستی نیست و جنبش کارگری رو باید به میدان مبارزه بکشیم و نه هراسیم از این که به اصطلاح چی میگن تاوان پس میدیم. این من برداشتم میگه، اصلا نمیخوام بزرگ ها کسی رو بزرگ کنم یا نه. فکر میکنم که شاهرخ با این کلمات سادهش یک درک عمیق مارکسیستی از حرکت ماتریالیسم تاریخی داره و به همین دلیل فکر میکنم که ضروری هست ما همین نقل قولش، همین موضوعیش رو مطرح بکنیم و روش کار بکنیم. علتش هم اینه که در جنبش ما همین الان شما صحبت از این که نمیدونم اصالی چی کار بکنه کردیم. اگر ما این بحث ایدئولوژیک و تئوریک رو خلاصه کنیم به این مسئله پول گرفتن اینا، دو کلمه میشه اون جریانات حزب توده که تا چیزی میشد یک برچسب میزدیم و از میدون ظاهرا طرف خلیل ملکی و بقیه‌اش از میدون خارج میکرده. به نظر من مسئله خیلی عمیق‌تر از اینه. یعنی این جریان اصانلو که اون رفقای توی ایران هم مطرح میکنن یک خط صحیح سرمایه‌داری در سطح جهانی، دشمنان پرولتاریات در سطح جهانی تونسته مائو تسونگ رو به زیر بکشه، لنین رو خطش رو بکشن دیگه خط رفورمیستی و روزونیستی. بنابراین خیلی گنده تر از این قضیه هست. بنابراین به نظر من تو جنبش کارگری ما، تو جنبش چپ ما، این مسئله چی میگن رفورمیستی، این مسئله خلاصه آهسته بریم یه چیز تازه، یه چیزی نیست. مدت‌های طولانی موجود بوده، چارچوبی در سطح جهانی مطرحه و این موضوع کار که رفیق خودت نقد میکنه که شاهرخ توش گفتی میذاره آهسته میذاره توش رد کرد و گفت وظیفه من انجام چنین وظیفه. بنابراین میخواستم تاکید دوباره کنم که این سبک کار رفیق ما شاهرخ توی اوضاع کنونی بسیار نقش مهمی داره، از جمله همین در رابطه با این گروه های به اصطلاح رفورمیستی و گروه هایی که میخوان یه جوری دیگه با در درون حکومت و با همکاری امپریالیسم خلاصه به ادامه بدن. میدونید که تو سطح جهانی طور کلی یک وضع که سرمایه‌داری توی این 30 سال گذشته یک وضعی وجود آورده که کاری نمیشه کرد. ایدئولوژی کاری نمیشه کرد رو توسعه داده. یادتون هست این کتابی که نوشته شد به نام پایان ایدئولوژی و دوره‌های تاچر و آقای پرزیدنت کابویی آمریکا تمام این یک وضع به وجود آوردن. از نظر فکری که سجده سوسیالیسم همون شده، تازه است در این چند سال گذشته که یک وضع بهتری به وجود اومده و مسئله سوسیالیسم بازم دوباره رو اومده. ولی به هر حال کشتی‌های جنگی آمریکا، جنگ‌هایی که تو افغانستان کردن و الان ویرانی که در خاورمیانه و عراق آوردن، تدریجاً یک وضعی رو به وجود آوردن که خیلی اثرات بی خود نیست که ما تو جلسات چپا شرکت میکنیم و جمعیت خیلی کم میاد. علت اساسیش اینه که خلاصه این زمینه ایدئولوژیک به وجود اومده که بابا اینا خیلی قوی هست و نمیتونیم کاری به انجام بدیم. خب
بنابراین مسئله که شاهرخ مطرح میکنه باید به مبارزه با شجاعت و با جرأت ادامه بدیم، یک مسئله استراتژیک برای بسیج کارها و مبارزین انقلابی است و به همین دلیل بدون این که ما علیه این رسوبات ریویزیونیستی مبارزه ایدئولوژیک کامل بکنیم نمیتونیم نیرو جمع کنیم. زیاد رو مسئله خط اینجوری نیست که مثلا خط اگر درست شد درست میشه. خیلی از خطها درسته واقعا، ولی آدما نیستن که بیان این خط رو پیاده کنن و در عمل جلو ببرن. ببین توی شطرنجی 3 شرط میذاره برای پیروزی انقلاب بولشویک. اولین شرطش اینه که وجود کادرهای از خود گذشته. این خیلی کیفیتی مهمیه. اگر یادتون باشه در یک جایی از همین دانته‌ای که من اینجا نقل قول کردم، اون نقل قول معروف دانته رو میاره که اوداسیتی جرأت به مبارزه. به همین دلیل خلاصه من فکر میکنم که در تمام فعالیت‌های خودمون باید این سبک کار شاهرخ به اصطلاح به قول اون ضرب المثل چینی که میگه که کسی که از دو شقه شدن نترسه میتونه امپراتور از اسب پایین بکشه تاکید داشته باشیم. و از همه مهمتر اینه که در جنبش متاسفانه ایده هستن تا بهشون میرسی. مثلا من میگم رفیق ما پرویز واژزاده اینجوری شهید شد، کشته شد، یا فلانی میگن آقا این چه فایده داشتی قضیه، به هیچ جا که نرسید. و یک حالت ببین بسیار مبارزه علیه خط چریکی رو تا اینجا میکشونن که بگن اصلا ماجراجویی بوده، همه اون حرفا کشته شدن اونا بی‌هدر بوده. یا وقتی برخورد میکنی با یعنی بسیار با زیرکی کامل به جایی که خط رو چیز کنن نقد بکنن از این از خودگذشتگی های انتقاد میکنن و میگن قهرمانگرا بودی یا نمیدونم توهم داشتی. از این حرفا خیلی زیاد هست. من فکر میکنم برجستگی شاهرخ در عمل و در تئوری به این مزخرفات و به این انحرافات جواب داده و وظیفه ما در اول که اولا خودمون، اولی که چاقو اگه خودش تیز نباشه نمیتونه خون در بیاره. اول خودمون باید به خودمون برخورد کنیم، ببینیم آیا هستیم، آیا اون آموزش ها رو در مورد خودمون به کار میبریم و بعدش هم اگر چنین موضوعی باشه، اونجا من گفتم به رفیق ویدیویی که تهیه میشه باید سعی بکنیم در موضوع شاهرخ قرار بگیریم. در سبک کارمون هم وقت تبلیغ میکنیم باید واقعا سبک کار شاهرخ رو تبلیغ بکنیم و تنها به اصطلاح این نظرش راجع به فدراسیون و نظرش راجع به حزب نیست که اهمیت داره، بلکه عملکرد خود شاهرخ به اصطلاح به قول معروف از چیزهای دیگه مهمتره. چرا؟ علتش اینه عمل در نیامده، نه فدراسیونی رو وجود داره نه حزب گفته‌هایی بود، ولی او در عمل ایستادگی کرد، مقاومت کرد و در درون زندان نامش رو به دخترش میخونیم و میبینیم که این خط مقاومت و مبارزه تا آخر رو پیاده کرده و این پرچم سرخی شاهرخ در دستش میده و باید ما در تمام کارها و سبک کارهامون اینو تبلیغ کنیم و این تیریست که به قلب رفورمیستا و ریویزیونیستا زده میشه. چرا؟ بنابراین الان من دیگه یه را ما صحبت کردم توی زمینه حرف زیاده، فعلا
یه باب مسئله رو در آوردم، توجهتون رو به این سخت‌کار شاهرخ عملکردش جلب میکنم و سخت‌کار مهمی هست این زمینه. البته این سخت‌کار تحلیل مشخص از درز مشخص رو داره و سخت‌کار خط مشی توده‌ای رو داره. خودش چیز گفته بود، نقد کرد محمد که با پیش شخصیت مخالفه، با بزرگ کردن آدم ها مخالفه، به توده های کارگر اعتقاد داره و روی قسمت های دیگه الان من روی صحبتم نیست، راجع به این قسمت بود که خدمتتون عرض کردم. ممنونم ازتون. بله، رفقای دیگه اگر در این رابطه نظری دارن لطفا نوبت بگیرن و صحبت